با سلام خدمت دوستان عزیز و علاقمندان کانال لایفپیدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. متاسفانه امروز خبر بسیار ناگواری پخش شد و اون هم در گذشت استاد محمود فرشچیان هستش. 18 مرداد 1404 مصادف با 9 آگوست 2025 روز غمگینی برای هنر ایران زمین هستش. استاد در سن 95 سالگی در ایالات متحده درگذشتند. مناسب دیدم که در این روز خاص خیلی کوتاه و اجمالی در مورد ایشون و سبک نقاشیشون و چیزهای بسیار بزرگی که به هنر این مملکت و این سرزمین و این فرهنگ اضافه کردند کوتاه و اجمالی صحبت بکنیم. تصاویری که میبینید تصاویری از وبسایت استاد فرشچیان هست به نام farshchianarts.com که الحق هم وبسایت شکیل و وزین و زیبایی هست. اگر به قسمت گالریشون مراجعه بکنیم نقاشی بسیار زیبایی از استاد میبینیم. ما خب تقریبا هممون با مینیاتورهای ایشون آشنا هستیم، به خصوص چندین نقاشی فوق‌العاده معروف ایشون که در مورد ظهر عاشورا و یا یوسف و زلیخا هست و در واقع نقاشی‌هایی با تم مذهبی بیشتر مناسب آن چیزی که در چند دهه اخیر بیشتر ما راجبش شنیدیم. اما استاد بسیار بسیار بیش از این نقاشی ها در سبک های مختلفی کشیدن. بسیاری از نقاشی استاد همونطور که میبینید با تم زن هست و تم زن که گهگاه ممزوج شده با تم فرشته و این در واقع نشان دهنده اهمیت و جایگاه زن در ذهن استاد هست. کم نیستن نقاشی‌هایی چون این در میان آثار استاد، نقاشی‌های بسیار زیبا که سبک بسیار خاصی داره. در واقع میشه گفت که استاد فرشچیان بنیانگذار یک مکتب جدید در نگارگری ایرانی بودند، سبکی که فرم‌های کلاسیک رو با تکنیک‌های مدرن ترکیب میکنه و به نقاشی ایرانی هویتی مستقل میبخشه، فارغ از وابستگی هایی که به شکل سنتی نقاشی های ایرانی به ادبیات و شعر داره. نقاشی های استاد فرشچیان بعضن خود شعره. شما وقتی به نقاشی هایی که ایشون کشیده نگاه میکنید احساس میکنید دیوانی رو خوندید، احساس میکنید که استاد حرفی رو داره با ما میزنه. در بسیاری از نقاشی ها این هست. کاری که استاد فرشچیان با مینیاتور کردند همان کاری هستش که حافظ با غزل فارسی کرد، یعنی به اوج رساندن یک سبکی و واقعا باعث این میشه که ادامه دهندگان راه ایشون به نوآوری رجوع بکنن، چون چیزی نمیشه به این اضافه کرد آنقدر که این تکمیل و زیبا هستش. نقاشی استاد بعضن چنان پیچیده هست و چنان قابل تفسیر هست که پس از اون به انسان حالی از آگاهی و معرفت دست میده. بعضی از نقاشی استاد، برای مثال این نقاشی نظر من بسیار جلب میکنه همیشه، جزئیاتی که ایشون در پر طاووس کشیده و این پرندگان حاشیه‌ای که به یک تابلویی از طاووس نگاه میکنند و شاید حسودی میکنند. همون گونه که میبینید
نقاشی های استاد رو میشه تفسیر کرد، نقاشی های ایهامدار بسیار دارند ایشون. بعضا در میان آثار ایشون نقاشی هایی پیدا میشه که متفاوت هست با تمام نقاشان دیگر ایرانی. نقاشی اینساید اوت یا نقاشی درون بیرون یکی از این نقاشی هست. یک ممزوجی از یک نقاشی امپرسیونیستی، اکسپرسیونیستی با ضربات بزرگ قلم و بیان احساسات به شکل خاص. شاید خیلی از ما اگر این نقاشی رو میدیدیم احساس میکردیم این نقاشی اروپایی باشه، ولی استاد نقاشی چنین هم در آثارشون داره و بسیار مهم هم هستند. سبکی که استاد ارائه کردن به ما به عنوان نئونگارگری ایرانی شناخته میشه که ادامه یا تحول سنت‌های اصیل نقاشی ایرانی هستش. باز هم برمیگردم به تم زن، تم پرنده، تم آفرینش و بعضا تم استغفار و دعا بسیار دیده میشه. برای مثال در این نقاشی یا نقاشی دیگه که الان من بهتون نشون میدم، برای مثال این نقاشی و این نقاشی بسیار هستند در کارهای استاد. استاد فرشچیان در مکتب نگارگری سنتی اصفهان بسیار پیشرفته بودند. به اروپا بسیار سفر کردند و در اونجا فرم و رنگ پردازی غربی رو کاملا شناختند و اون رو ممزوج کردن با ادبیات ما، با شعر ما، با ارزش‌های ما. زنهایی که در تصاویر استاد هستند همان گونه نگارگری شدند که در ادبیات ما به عنوان استتیک یا زیبایی شناخته میشه. چشمان و ابروان مشکی، ابروان پرپشت و یک چهره قجری، همونطور که میبینید در آثار ایشون هستش. احترام ایشون به مقام زن همواره دیده میشه. در نوع استفاده از رنگ ایشون معمولا از رنگ‌های بسیار شاینی یا درخشان و در طیف‌های فرا واقع گرایانه استفاده میکنن. و یکی دیگه از شاخصه های نقاشی ایشون حرکات دورانی هست که به قلم میدند و برای مثال این نقاشی رو شما ببینید که اسمش هست سرود سیمرغ. نوع حرکاتی که شما در اینجا میبینید یا در اینجا میبینید یا بسیاری از نقاشی های دیگه استاد، یک سری حرکات دورانی هست که کمی انسان رو به حال هیپنوتیزم میبره. بسیار حسی به انسان دست میده که در نوع فیلم برداری فیلم ورتیگوی هیچکاک یا سرگیجه هیچکاک به آدم دست میده. همزمان که انسان دوست داره ببینه و مقهور این نقاشی میشه، همزمان احساس گیجی هم به آدم دست میده. بسیاری از باز هم یک نمونه دیگه حرکات دورانی که در کارهای استاد هست بعضا به سبک های سورئالیستی هم میزنه. برای مثال این نقاشی کاملا میشه در یک طبقه بندی سورئالیستی گنجونده بشه. بسیاری دیگه از کارهای استاد یک برداشت مارکز گونه، گابریل گارسیا مارکز گونه یا یک رئالیسم جادویی هست. دنیای جادویی تعریف میشه. برای مثال این
که در اون دنیا انسان به راحتی با آهوان میتونه هم راه بشه و آهوان در کنار انسان آرامش احساس میکنن و پرندگان. این یک دنیای جادویی است، اما در این دنیای جادویی اتفاقات واقعی میفته. نشستن، غذا خوردن، خندیدن، پرواز کردن، اتفاقات واقعی در دنیای جادویی. یکی دیگه از شاخصه های کارهای ایشون هستش. در کل بسیار میشه صحبت کرد در مورد آثار ایشون. آثار متفاوتی دارن، سعی کردن دین خودشون رو به ادبیات هم بدن و بپردازن و هر چقدر که بیشتر شما به این نقاشی نگاه بکنید، بیشتر این احساس بهتون دست میده که ما انسانی رو از دست دادیم که به احتمال زیاد غیر قابل جایگزینی هستن. امیدوارم ما انسان‌های باقی مانده در این سرزمین قدر ایشون رو بدونیم، ایشون رو بیشتر بشناسیم، راه ایشون رو بتونیم ادامه بدیم و افتخار کنیم به ایشون افتخار کنیم. امیدوارم این ویدیوی کوتاه به مقدار بسیار کوچکی به اطلاعات ما راجع به استاد اضافه کرده باشه و امیدوارم که لذت برده باشید. لطفاً به سایت ایشون سر بزنید، نقاشیاشون رو ببینید و همونطور که عرض کردم افتخار بکنید که با استاد فرشیان هموطن هستید. به امید روزی که خیلی بیش از این ارزش هنرمندانمون رو بدونیم. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.